امروز میخوام در مورد نحوه ورود به بیزینس توضیح بدم که شامل 3 مرحله میشه. مرحله اول اینه که شما اسم و ایمیلتون رو به ما میدید و ما در سیستم ثبت میکنیم و شما به صورت اتوماتیک یک ایمیل از طرف سیستم دریافت میکنید که حاوی وبینار رایگان 90 دقیقه‌ای هستش که شامل اطلاعات بیسیک و پایه در مورد بیزینس هستش و اگر دلتون خواست که اطلاعات بیشتری به دست بیارید شما میتونید وارد مرحله دوم بشید که از طریق پرداخت $149 آمریکا هستش و بعدش وارد دوره ترایال 30 روزه یا آزمایشی میشید که در این 30 روز شما با کمپانی آشنا میشید، با شعبه های اون در سراسر دنیا، با نحوه کامیشن دهی